این زن میلیاردر جلوی رونالدو پوز داد تا وقتی که جورجینا وارد شد. یه شب رونالدو و جورجینا فقط میخواستن کمی تفریح کنند و به یه کلاب برن، اما ناگهان زنی میلیاردر با خودروی لوکسش جاده رو سد کرد. اما با پوزخند به رونالدو گفت تو همون فوتبالیستی هستی که حتی یه بارم جام جهانی نبردی، روزای سخت زیادی داشتی، حتی با تاکسی میگردی، مسی خیلی بهتر از تو، حداقل اون جام جهانی داره. رونالدو خونسرد موند و به جورجینا گفت آروم باش عزیزم، بی خیالش شو. اما زن میلیاردر دست بردار نبود، یه مش پول به سمت رونالدو پرتاب کرد و گفت دفعه بعد با یه ماشین بهتر بیا که حداقل بتونی جلوی من پوز بدی. اون لحظه بود که جورجینا دیگه طاقت نیاورد و گفت خفه شو، همینجا منتظر بمون. رونالدو گفت بی خیال بابا، ارزشش نداره. ولی جورجینا کوتاه نیومد. چند دقیقه بعد ماجرا شبیه یه فیلم سینمایی شد. سوپر اسپورتای لوکس یکی یکی وارد شدن. دیجی بابولانگوی غول‌پیکر اومد. دوستای میلیاردر جورجینا هم رسیدن. حتی یکی از دوستان نزدیک رونالدو، شاهزاده دبی، با هلیکوپتر روی بام کلاب فرود اومد. همه ساکت شدن. جورجینا رفت جلو، رو به اون زن میلیاردر ایستاد و گفت ایشون کریستیانو رونالدو هستن. رونالدو از شدت خنده نمیتونست خودش رو کنترل کنه. زن میلیاردر همونجا خشکش زد. اگه فکر میکنی رونالدو واقعا یه اسطوره است، حتما این ویدیو رو لایک کن و کامنت بذار. CR7